مکس تو خیالش تصور کرد که کشیش در ادامه مراسم انگشترها رو درخواست میکنه. لطفاً حلقه ها رو بیاره. راپانزل و فلین حتما شوکه میشن. تمام قصر به هم میریزه و همه میترسن. حکومت از بین میره. ملکه خیلی عصبانی میشه. اول داد میزنه اینا حلقه های عروسی مادر بزرگم بودن و بعدش کسی چه میدونه؟ حتی شاید عروسی به هم بخوره. فقط مکس و پاسکال دیده بودن که حلقه ها قل خوردن و رفتن بیرون. کشیش بقیه مراسم رو ادامه میداد و احترام متقابلی که به زندگیشون وارد میشه. زمانی که کشیش حرف میزد، مکس و پاسکال یه نگاه به زوج خوشحال و یه نگاه به در کلیسا انداختن و یکی شدن دو نفر. بعد مکس و پاسکال دویدن دنبال حلقه ها.